یه موتور داریم که موتورش قفله، توی راه خاموش کرده و قفل شده. فکر کردن که پیستون گرفته، سرسیلنده رو باز کردن و دیدن خب مشکلی نداره. روغنش هم که خالی کردن پریسه ای ندیدن و اینکه خب احتمالاً حالا نظر من این هست که حدس میزنم یاتاقان ثابت زده باشه، اونم خانه‌های عقب. ولی قبل از اینکه بریم بازش کنیم و ببینیم مشکلش چیه، یه سوال دارم از دوستان که فرض کنین 2 تا موتور داریم و یکیشون بوشاش کاملا سالمه، یعنی اصلا فرض کنین بوشا نوه و رنگ تموم کرده، و یکی دیگه رنگا نوه و بوشا گشاد کرده. اینا علائم این 2 تا موتور به نظرتون با هم دیگه چه فرقی میکنه؟ چه از کجا آیا اصلا فرق میکنه؟ یکیشون روغن سوزی داره یا کمپرس؟ کدومشون؟ به هر حال چه علائمشون با هم دیگه چه فرقی میکنه رو این رو کامنت کنین. اولین چیزی که روی این موتور توجهم جلب کرد خب این دنده میلسپاپ هست که خراب کرده. همینطور که میبینین پریسه دندم جوری هست که خب میره از داخل فیلترها عبور میکنه، فیلتر نمیتونه پریسه‌ای مثل دنده رو نگه داره. شاید فکر کنین که خب فیلتر کارش همینه که پریسه ها رو بگیره، ضایعات رو بگیره، ولی فیلترهای کاغذی مخصوصا پریسه ها رو نمیگیرن، پریسه های دنده و تیکه های شکسته فلز رو، و بیشتر برای ضایعاتی که داخل روغن هست استفاده میشن. روغن های سوخته ای که سر پیستون میسوزه به هر حال و وارد روغن میشه، یا چیزای نرمتر. ولی دنده ها شکسته چون که خیلی تیزه، میره و از کاغذ فیلتر عبور میکنه و مستقیم میره سراغ یاتاقان. یعنی من این دنده رو دیدم به این نتیجه رسیدم که حتما یاتاقان ثابت زده. و حالا چرا ثابت زده این رو باز میکنیم، جلوتر توضیح میدم که چرا فکر میکنم ثابت زده و متحرک نزده. با هم دیگه بازش کنیم ببینیم جریان این موتور چیه. موتور کامل باز شد و متاسفانه 2 تا از خانه‌های یاتاقانش چرخیده و سیلندو خراب کرده. یاتاقان وقتی میچرخه خب احتیاج به ثابت تراشی سیلند داره و اگه زیاد تراش بخوره میلنگ بالاتر میره و باعث میشه این دنده سر میلنگ به دنده‌های بالاتر از خودش نزدیک بشه و خلاصیش کم بشه. اینجوری باعث میشه که مرتب باز دنده بشکنه. ایرادی هست که وقتی سیلند خراب میشه این مشکل رو داریم. علت یاتاقانش هم که البته یاتاقانه انتهایی نزده بود، خانه وسط 3 و 4 زده بود. یاتاقان وضعیت بدی داره، همشون خیلی داغون شده. این خانه یکی چرخیده و بقیه یاتاقان هم میبینین خط داره، همش به خاطر همین پریسه های دنده بوده که این مشکل براش به وجود اومده. البته کارکرد بالای یاتاقان هم هست و عمرشو کرده بوده دیگه یاتاقان. یه نکته ای که بگم، وقتی ثابت میزنه اینجوری و موتور قفل میشه راننده غافلگیر میشه. یعنی نمیتونی بگی راننده بدی بوده و متوجه ایراد نشده. وقتی متحرک میزنه یاتاقان متحرکاش که میبینی، یاتاقان متحرک وقتی یه موتور میزنه صدا میده تق تق موتور و راننده زودتر متوجه میشه. ولی توی یاتاقان ثابت فرصت نمیده به راننده که راننده متوجه موضوعی بشه که آقا فشار افتاده. فشار میفته توی یاتاقان زدن، ولی خب راننده ها خب یک سره فشار روغن رو همیشه نگاه نمیکنن هر 1 دقیقه 2 دقیقه، که به هر حال یه فاصله بین نگاه کردن و همیشه ثابت وقتی میزنه راننده غافلگیر میشه و موتور قفل میشه. اینم از این موضوع. اگه تا اینجای ویدیو اومدین ممنون میشم لایک و کامنت بذارین، نظرتون بگین. و اون سوالی هم که پرسیدم راجع به سیلند که اگه بوش گشاد باشه یا رنگ تموم کرده باشه رو جواب بدین تا یه ویدیو راجبش بسازیم که تفاوت این 2 تا مدل 2 تا مشکل توی موتور چی هست و چه علائمی داره اون موتور. ممنون از نگاهتون، موفق باشین.